امشب در 24 توافقات تهران و واشنگتن زیر سایه افزایش سرعت غنیسازی اورانیوم توسط جمهوری اسلامی. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میگه ایران سرعت تولید اورانیوم غنی شده با خلوص تا 60% رو تا حدود 9 کیلوگرم در ماه افزایش داده. حمله هوایی آمریکا به 3 موضع کتایب حزب الله در عراق، دست کم 1 عضو هشت شبی کشته و 24 نفر دیگه زخمی شدند. و تاکید یوآف گالانت بر هدف قرار دادن دشمنان اسرائیل. مقامات جمهوری اسلامی میگن اسرائیل تاوان کشتن رضی موسوی رو میپردازه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رویترز نوشته بنا به گزارش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی ایران بر سرعت غنیسازی اورانیوم در سطح 60% افزوده و سرعت تولید اورانیوم غنی شده با این درجه رو تا حدود 9 کیلوگرم در ماه افزایش داده. بنابراین گزارش ایران درباره اجرایی کردن این تغییر سطح تولید که از حدود 1 ماه پیش شروع شده به آژانس هم اطلاع داده. با اینکه ایران از حدود 2 سال پیش غنیسازی 60% رو آغاز کرده بود، اما از خرداد گذشته و بعد از شروع مذاکرات برای تبادل زندانی با آمریکا سرعت غنیسازی رو کاهش داده بود. همکارم احمد صمدی از برلین با ماست با جزئیات بیشتر. احمد، چه میگن مقامات آژانس؟ چه میدونیم در مورد این افزایش سطح تولید؟ فرداد، اتفاقی که افتاده در واقع برمیگرده به ماه نوامبر، یعنی در روز پایانی که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و شورای حکام در نشست فصلی خودشون درباره ایران گفتگو کردن و عملاً هیچ تصمیمی رو نگرفتن. همون موقع در واقع جمهوری اسلامی سطح غنیسازی اورانیوم خودش رو برد بالا، سرعت رو، و 3 روز بعد در 25 نوامبر بازرسان آژانس متوجه میشن که تغییری به وجود اومده در تولید اورانیوم در تأسیسات زیرزمینی در فوردو. و اینجا وقتی سوال میکنن از مقامات مسئول در جمهوری اسلامی، اعلام میکنن که ما اینو از 22 نوامبر تغییر دادیم و سرعت غنیسازی اورانیوم رو آوردیم بالا. اتفاق بعدی در 27 نوامبر میفته و در تأسیسات غنیسازی نتنز اتفاق میفته و به همین منوال تغییر میدن سرعت غنیسازی اورانیوم رو و میبرن بالا. و خب بازرسان آژانس در 19 و 24 دسامبر در گزارش خودشون تایید میکنن که مقامات جمهوری اسلامی الان میتونن در ماه 9 کیلوگرم اورانیوم به میزان 60% رو با همین سانتریفیوژهایی که الان دارن، یعنی سانتریفیوژ جدیدی اضافه نشده، فقط سرعت رو بردن بالا و میتونن تولید بکنن. الان یک سوال پیش اومده و این که خب در همون تاریخی که در واقع آژانس بین‌المللی انرژی اتمی جلسه داشته، چرا متوجه این نشده و اگر متوجه شده بوده چرا گزارش نداده به اعضای شورای حکام و 1 ماه این رو نگه داشته و بعد از 1 ماه داره این رو در واقع بیان میکنه. نکته بعدی که وجود داره اینه که در این گزارش یک اتفاق دیگه هم داره میفته و اون این هستش که ما خب فکر میکنم در ژانویه سال گذشته، تقریبا 1 سال پیش، کمتر از 1 سال پیش، ماموران آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در ایران اعلام کردند که ذرات اورانیوم به میزان 83.7% در تأسیسات فوردو دیده شده و کشف کردند. بعدها بر اساس چالشی که به وجود اومد، چون به هر حال جامعه بین‌المللی معتقد بود که جمهوری اسلامی به سمت سلاح داره میره، اما اینجور توجیه کردن که این اتفاقی بوده و میتونه که ذرات اورانیوم در پیکربندی سانتریفیوژها به صورت اتفاقی هم به میزان بیشتر از 80% هم تولید بشه. اما این بار بازرسان آژانس در گزارش خودشون اعلام میکنن که جمهوری اسلامی دو تا از این آبشارهای سانتریفیوژهای پیشرفته خودش رو در گزارش الان مشخص نیست آیا 6 هستن یا آیا 4، اینها رو به گونه‌ای پیکربندی کرده که حالا دیگه میتونه به راحتی اورانیوم بالای 60% رو تولید بکنه، یعنی میتونه سرعت غنیسازی اورانیوم رو ببره به میزان 90% برسونه و این یکی دیگه از در واقع نگرانی‌های هستش که در جامعه بین‌المللی باهاش مواجه هست. و این چطور اتفاق افتاده؟ همونطور که الان گفتی، در واقع این یه توافقی بوده بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده که در ماه ژوئن در واقع به صورت محرمانه ظاهرا در عمان انجام میشه و خب جمهوری اسلامی تعهد میده که علاوه بر این که سرعت غنیسازی رو میاره پایین، از طرف دیگه هم از نیروهای نیابتی خودش در سوریه، در عراق و در یمن و دیگر کشورها مثلا در لبنان بخواد که در واقع نیروهای آمریکایی رو هدف قرار نده.
و خب در کنار اون هم جمهوری اسلامی میتونست که خب اموال خودش که مثلا در کره جنوبی بود آزاد بکنه و از طرف دیگه ایالات متحده چشمش رو می‌بست به فروش نفت ایران و خب شنیدیم که جمهوری اسلامی حتی تونست تا 1.5 میلیون بشکه در روز هم نفت بفروشه که عمدتاً هم به چین بود. حالا این اتفاقی که میفته خب یک سری معادلات ظاهراً به هم میخوره، چون اولا که خب از 7 اکتبر مدام نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی در عراق، سوریه و حتی حوثی‌ها دارن مدام به پایگاه‌های آمریکایی حمله میکنن یا اهدافی که مرتبط میشه به متحدان آمریکایی را هدف قرار میدن. و خب از طرف دیگه هم میبینیم که ظاهراً صحبتایی که در پشت پرده انجام میشه با ایالات متحده با جمهوری اسلامی جواب نمیده و حالا باید منتظر باشیم که دو اتفاق احتمالاً باید بیفته. یا خب اونطور که در آخرین گزارش آژانس در ماه نوامبر ایالات متحده و کشورهای اروپایی به صراحت از آقای گروسی خواستن که هر گونه کمکاری که جمهوری اسلامی در اجرای پروتکل‌ها و پادمان‌ها انجام بده باید اونها رو گزارش بده، چرا که معتقدن باعث تضعیف کار آژانس میشه. خب این میتونه باعث بشه که در واقع نشست فوری شورای حکام برگزار بشه و احتمالاً قطعنامه‌ای صادر بکنن، یا اینکه خب نگه می‌دارن برای ماه مارس که خب 2 ماه دیگه 3 ماه دیگه بعد منتظر باشیم در موقع نشست برگزار میشه. نه و خب از طرف دیگه احتمال داره که کشورهای اروپایی و ایالات متحده بخوان تصمیمات دیگه‌ای رو بگیرن، چرا که پیش از این هم گفته بودن اگر جمهوری اسلامی بخواد به سمت 90% بره دیگه اقدامات دیپلماتیک جواب نخواهد داد و یا اقدامات دیپلماتیک خودشون به قول خودشون تشدید خواهند کرد و اون موقع خب یکی از احتمالات همون در واقع اجرای مکانیزم ماشه است که خب دیگه اون موقع روند به گونه دیگر پیش خواهد رفت. ممنونم از تو همکارم احمد صمدی از برلین با ما. این یک خبر فوری است. یک خبر فوری داریم. دقایقی پیش سخنگوی حوثی‌های یمن از حمله این گروه به یک کشتی تجاری با نام MSC یونایتد در دریای سرخ خبر داد. حوثی‌ها میگن پیش از این حمله 3 بار به این کشتی هشدار داده بودند. حوثی‌ها جزئیات بیشتری درباره این هشدارها ندادن، اما همزمان گفتند که نیروهای مسلح یمنی در حمایت از فلسطینیان منطقه ایلات در جنوب اسرائیل رو هم هدف حملات پهپادی قرار دادند. برگردیم به خبر هسته‌ای مربوط به ایران. وال استریت ژورنال میگه تصمیم جمهوری اسلامی برای افزایش سرعت تولید اورانیوم غنی شده نشون دهنده فروپاشی توافقات واشنگتن و تهران برای کاهش تنش‌هاست. به گفته وال استریت ژورنال مذاکرات غیر مستقیم قبلی به مبادله زندانیان، کاهش حملات نیروهای نیابتی ایران به مواضع آمریکا و اعمال محدودیت بر برنامه هسته‌ای ایران منجر شده بود. وال استریت ژورنال میگه واشنگتن پیشتر در حال ارسال سیگنال‌هایی به تهران برای عدم تشدید تحریم‌ها و از سرگیری مذاکرات بود که بعد از حمله 7 اکتبر در اسرائیل این سیگنال‌ها متوقف شد. شهیر شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از کالگری کانادا و بهروز بیات مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین با ماستاق شهید ثالث وقتی همه این مهرهای این پازل رو کنار هم می‌ذاریم، این افزایش بی‌سابقه غنیسازی اورانیوم در ایران، بلند پروازی‌های منطقه‌ای، حملاتی که حوثی‌ها دارن انجام میدن، چقدر فکر می‌کنید که فضای منطقه شکننده است و احتمال یک رویارویی جدی؟ ببینید، اولا میدونین این مقداری که الان دارن تولید میکنن در واقع همون مقداری هستش که قبل از اون توافق ژوئن، همون توافق نانوشته که الان آقای صمدی هم توضیح میدادن انجام میشدش و اتفاقی که افتادش در اواخر نوامبر که تمام این تاریخ ها هم درست بودش و آژانس اینا رو راستی آزمایی کرده، در ماه دسامبر هم دو مرتبه تایید کرده. این میتونه چند تا دلیل داشته باشه و این دلایل باعث میشه که یه مقدار همونجور که شما گفتین تشنج و تنش در بین امریکا و ایران افزایش پیدا بکنه. اروپایی‌ها هم ممکنه یکی از این دلایل این هستش که شما منو دارین؟ بله فکر میکنم میکروفون آقای بیات باز بود، یه لحظه داشتم با همکارانم صحبت میگن صداشون رو شنیدم. بفرمایید. یکی از دلایل میتونه این باشه که ایران میخواد یک فشاری بیاره با آمریکا که در ارتباط با جنگ غزه شاید به اسرائیل فشاری بیارن که این جنگ رو قطع بکنه، آتش بسی بده و از این مخمسه‌ای که در اونجا ایجاد شده واقعا حماس خارج بشه و درگیری پایان پیدا بکنه. یه فرض میتونه این باشه.
یه فرض دیگه اینه که اصلا با توجه به جنگ غزه اصلا موضوع مسئله هسته ایران اصلا منتفی شده، یعنی از روی میز برداشته شده، در سطح بین‌المللی مطرح نیست. با توجه به وجود تحریم ها خب ایران میبینه اصلا موضوع بایگانی شده و شاید 2 مرتبه میخواد به این ترتیب پرونده رو بیاره روی کار. وضعیت اقتصادی خوب نیست. 450,000 میلیارد تومان امسال کسری بودجه دارن، نقدینگی رسیده به حدود 8,000 میلیارد تومان. این جالب هستش که زمانی که دولت رو تحویل گرفت آقای رئیسی، یعنی از ابتدای خلق پول تا اون زمان 4,000 میلیارد تومان نقدینگی بوده. این 3 ساله 4,000 میلیارد دیگه به اندازه کل تاریخ پول تو ایران پول تزریق شده. در نتیجه این مشکلات هستش. یه چیزی که به نظر من شاید خبرش خیلی مبهم اومدش تو خبرها و خیلی هم زود ازش گذشتن، این بودش که در 12 اکتبر یعنی 5 روز بعد از حمله حماس به اسرائیل، امریکا اعلام کرد که جلوی برداشت اون 6 میلیارد دلار پول ایران رو که اومده بود به قطر میگیره. اگر این جریان تا الان ادامه پیدا کرده باشه که امکان داره ادامه پیدا کرده باشه، این هم یکی از اهرم‌های فشاریه که ایران شاید عصبانی شده و میخواد واکنش نشون بده به اینکه این پول دیگه در دسترسش نیستش. بعد از اون گزارش رویترز هم ما دیگه هیچی نشنیدیم که بگن آره این پولا آزاد شده. درش هم اینه ایران به رو خودش نمیخواد بیاره اینو، به این دلیل که نمیخوان اینا بگن که ما رفتیم یک داستانی رو درست کردیم و دور و برش اینقدر پروپاگاندا کردیم و پیروزی بود برامون و حالا الان دیگه به پولا دسترسی نداریم. امریکا هم نمیخواد اینو مطرح بکنه برای اینکه واقعا نمیخواد به تنش با ایران، اونم در شرایطی که الان منطقه همونجوری که شما گفتین پرتنش هستش دامن بزنه. آیا این به افزایش تنش در منطقه اضافه میکنه؟ به نظر من نه، به طور عملی نه، ولی پرونده هسته ایران رو بار دیگه روی میز خواهد آورد. آقای بعد اگر اشتباه نکنم داشتید مخالفتی میکردید با صحبت آقای شهید ثالث، درست میگم؟ نه، من همین صحبت آقای شهید ثالث رو این وسطا نمیشنیدم. نه چون یه لحظه صداتون اومد، عذرخواهی میکنم، مطمئن نبودم که دارید مخالفت میکنید یا دارید با همکارانم صحبت میکنیم. برسیم سر موضوع بحث هسته ایران و گزارش وال استریت ژورنال. چقدر فکر میکنید که برنامه هسته ایران یا مقامات جمهوری اسلامی از این موقعیت آشوب منطقه‌ای دارن استفاده میکنن برای اینکه توان هسته ایران رو به جایی برسونن که دیگه نقطه بازگشتی نداشته باشه؟ این همیشه این موضوع مطرحه برای جمهوری اسلامی. به نظر میاد که این جنگ غزه معادلات مقداری عوض کرده باشه، زیرا جمهوری اسلامی شروع کرده بود به نحوی به کنار اومدن و به نظر من بسیارم علاقه‌مند بودن که با امریکا با غرب کنار بیاد. الان به نظر میاد که ورق برگشته. هنوز قضاوت که آیا واقعا تا چه حد ورق برگشته مشکل است، اما حداقل نشانه ای از این است. معنی حرف اینه، من بارها گفتم که جمهوری اسلامی برنامه هستش، برنامه غنی‌سازیش رو به عنوان یک وسیله تهدید در نظر داره، ازش استفاده میکنه و این شرایط تغییر یافته به نظر میاد که دوباره رفته تهدید و افزایش بده. میبینیم هم که همزمانی داره در واقع با اون اقداماتی که صورت گرفته در منطقه. حالا آیا تا چه حد، برگردم پرسشی که آقای شهید ثالث کردید، تا چه حد میتونه وضعیت منطقه رو به لحاظ گسترش جنگ وخیم بکنه؟ من تردید دارم. به نظرم نمیاد که جمهوری اسلامی دست چنین کاری را داشته باشد. شاید حتی جمهوری اسلامی از این وضعیت بخواهد استفاده بکند که یک قدم نزدیکتر به بمب بشه. الزاما نه اینکه بمب را بسازد، اما این گزینه رو برای خودش باز بذاره و بهش نزدیکتر هم بشه که بتوانه ازش استفاده سیاسی بکنه و در شرایطی حتی اگر که جنگ مغلوب شد شاید بتواند بمب را هم بسازد. باید توجه داشته باشیم که وضعیت جهانی مثلا نسبت به دورانی که برجام منعقد شد تغییر کرده. آن زمان چین و روسیه هم با غربی ها تا حدود زیادی همکاری داشتن. الان وضعیت عوض شده. شاید
جمهوری اسلامی بخواهد از این وضعیت کنونی واقعا استفاده بکند که نزدیکتر به بمب خب وضعیت فوق‌العاده‌ای واسه جمهوری اسلامی اینطور نیست، برای اینکه نه فشارهای سنگین آمریکا هست الان به اون شکل، بالاخره نفتش هم کم و بیش داره میفروشه، نه به قول شما اون اجماع بین‌المللی وجود داره، فدراسیون روسیه و چین هم که پشت برجام نیستن، برجامی هم مثلا عملاً در کار نیستش که مکانیزمی برای مهار برنامه هسته ایران باشه. یعنی یک شرایط خیلی آرامیه نسبتاً برای جمهوری اسلامی که هر کاری میخواد با برنامه هسته‌اش بکنه، اینطور نیست؟ هر کاری با برنامه هسته‌ایش البته نمیشه. باید نگاه کنید در ظرف یکی دو ماه اخیر آقای گروسی دبیر کل آژانس بارها زبان جدیدی به کار برده. تا مثلا 2 ماه پیش آژانس هرگز جمهوری اسلامی را با کره شمالی مقایسه نمی‌کرد. اما الان می‌بینیم که آژانس بارها این موضوع رو تکرار کرده که وضعیت برنامه هستی ایران به سمت وخامت می‌رود. باید متوجهش باشه. همین الان هم گزارش وال استریت جورنال که شما بهش اشاره کردید در واقع به نقل از آقای گروسی مطرح میکنه که آقای گروسی میگوید برجام احتمالاً خاتمه یافته است. باید به یک نحو دیگری جمهوری اسلامی رو محدود بکنید، جمهوری اسلامی رو دستن در کار بکنید، به قول انگلیسی ها انگیجش بکنید توی بحث دیگری، توی یک نوع دیگری توافق یا کشیدنش به خلاصه که به این معنی که این روند پیش بردن برنامه هستیش و غنی‌سازیش رو بیشتر و بیشتر ادامه نده، زیرا ممکن است که واقعا از کنترل خارج بشود. آژانس مطمئن نیست الان دیگه که تا چه حد روی برنامه هسته‌ای ایران به ویژه غنی‌سازیش تا چه حد واقعا کنترل و نظارت دارد و این وضعیت تهدیدآمیزیه برای خود آژانس در وهله اول. ممنونم از هر دو شما آقایون. شهیر شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از کلگری کانادا و بهروز بیات، مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین. در حملات هوایی سنتکام به 3 موضع کتایب حزب الله و گروه‌های وابسته به جمهوری اسلامی در عراق دست کم 1 عضو گروه کتایب کشته و 24 نفر دیگه زخمی شدند. واشنگتن گفته این حملات در پاسخ به حملات به مواضع آمریکا انجام شده. دیروز در یک حمله پهپادی به محل استقرار نظامیان آمریکایی در نزدیک فرودگاه اربیل 3 نظامی آمریکایی زخمی شدند. به گزارش اسوسییتد پرس بعد از این حمله جو بایدن به ارتش آمریکا دستور داد تا حملات تلافی جویانه رو علیه شبه نظامیان مورد حمایت ایران انجام بده. در واکنش به این حمله 10 نفر از اعضا و هواداران هشت شعبی با حمل تابوت فرد کشته شده در بغداد راهپیمایی کردند. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، اونجا در کنگره چطور دارن واکنش نشون میدن، هم به حملاتی که گروه‌های نیابتی ایران در عراق به مواضع آمریکایی‌ها کردن، هم به واکنشی که سنتکام نشون داده؟ البته گزارش هم می‌خواستم با داستان کاخ سفید شروع کنم، ولی چون از کنگره میپرسی، امروز آقای راب ویترمن از ایالت ویرجینیا، نماینده ایالت ویرجینیا و نایب رئیس کمیته نیروهای مسلح کنگره در واکنش به حملاتی که امریکایی‌ها انجام دادند به گروه کتایب حزب الله، سیاست و استراتژی دولت بایدن رو به شدت زیر سوال برد و گفت الان آمریکا جوری ضعیف شده است که باید منتظر باشد ببیند آیا یکی از سربازانش زخمی می شود بعد بخواهد واکنش نشون بدهد. و آقای راب ویترمن گفت اصلا نباید به اینجا می رسیده است که نیروهای آمریکایی زیر بیش از 100 تا حمله نیروهای مورد حمایت جمهوری اسلامی قرار بگیرند. حالا در این مورد آخر همونجور که شما گفتید 3 نفر زخمی شدند، 1 نفرشون به نظر می آید آسیب ها بهش جدی هست
تا این 90 اندی حمله قبلی که صورت گرفته بود، پنتاگون میگفتش که یا آسیبی به وجود نیاورده است یا اگر هم زخمی شده است کسی سر پایی مداوا شده است. به نظر میاد برای اولین بار یک کسی به صورت جدی زخمی شده است در یکی از این حملاتی که نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی انجام دادند. ولی این چیزی هم نیست که ما در واقع واسمون سورپریز باشد. اینجا جمهوری خواهان مدت هاست که دولت بایدن رو ازش انتقاد میکنن، میگویند سیاست و استراتژی دولت بایدن این است که از ترس اینکه بخواهد وارد یک جنگ تمام عیار با جمهوری اسلامی نشود سعی میکند مدارا کند. آقای راب ویترمن نماینده ایالت ویرجینیا همین رو زیر سوال برد، گفت اصولا دولت بایدن از وقتی که آمده است به دنبال مماشات است و به دنبال یک سری توافقات دیگر با جمهوری اسلامی است و با این ذهنیت اصلا وارد هر کدوم از این داستان ها می شود که بدتر نکند، شانس خودش در جای دیگری از دست ندهد. این چیزهایی که مطبوعات آمریکا گفتن به نظر میاد آقای بایدن روز دوشنبه در واقع توسط تیم امنیت ملی، مشاورین امنیت ملی خودش و همچنین پنتاگون در مورد گزینه‌هایی که دارد رئیس جمهوری آمریکا صحبت کردند. آقای بایدن تمرکز کرده است روی این چیزی که پنتاگون میگوید، تمرکز کرده است روی توانایی‌های این گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی در ساخت پهپادها. حمله‌ای هم که صورت گرفته است یکی از این پهپادها بوده. بنابراین به 3 کارخانه یا کارگاهی که این پهپادها در اونجا مونتاژ میشد از حمله کردند آمریکایی‌ها. خود پنتاگون تا این لحظه حاضر نشده است بگوید که چقدر در واقع تخمین میزنند که کشته و زخمی داده است. پنتاگون میگوید که اطمینان حاصل کرده است که به غیر نظامیان در این حمله آسیبی نرسد، که خب اگر هم یک کارخانه بوده است که پهپاد اونجا مونتاژ میشده قاعدتا غیر نظامیان زیادی نمیتونن در اونجا بوده باشند. با این حال فعلا بعد از این توافقی که دولت بایدن به نظر میاد انجام داده است برای تشکیل یک ائتلاف بین‌المللی، باید ببینیم این ائتلاف بین‌المللی هم هنوز خودش محل بحث هست. یعنی کشورهای عمده اروپایی هنوز حاضر نشدن وارد این ائتلاف بین‌المللی بشن، کشورهای عمده عربی هم حاضر نشدن وارد این ائتلاف بین‌المللی بشن برای اینکه بخواهند امنیت کشتیرانی رو در دریای سرخ تامین کنند. و اینجا هم مطبوعات آمریکا در این 2-3 روز اخیر فردا به این داستان‌ها اشاره داشتن، به اینکه الان بعد از حمله‌ای هم که در اقیانوس هند انجام شد به یک کشتیباری دیگر، اونجا هم الان وضعیت داره به نظر میآید تنش زیاد اتفاق میافتد و تئاترهای مختلفی است. به نظر میاد جایی که الان باید نیروی دریایی آمریکا بخواهد برود اونجا و از امنیت دریایی محافظت کند. فعلا باید ببینیم، این یک داستانی است که به نظر میاد فعلا ادامه خواهد داشت. حملات به نیروهای آمریکایی در عراق و سوریه و پاسخهایی که جسته و گریخته آمریکایی‌ها میدهند، ولو اینکه میگویند که امریکا الان هنوز وارد جنگ تمام عیار با هوتی ها نشده است. اینجا مطبوعات میگویند که به نظر میاد امریکا در مرحله بعد باید برود سراغ توانایی های نیروهای هوتی یا نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی برای پرتاب این موشک‌ها و این هم مستلزم این است که خیلی از اون سامانه ها رو بخوان هدف قرار بدن. زدن سامانه ها باید باعث می شود پدافند هوایی رو هم بخوان هدف قرار بدن، جاهای دیگه هم بخوان هدف قرار بدن. این که الان قدم بعدی برای کاخ سفید چه خواهد بود، به نظر میاد که گزینه‌هاش رو سبک سنگین داره میکنه پرزیدنت بایدن برای اینکه ببینه مرحله بعدی چه خواهد بود. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما در کنگره. دولت عراق مدت هاست برای فاصله گرفتن از درگیری‌های شبه نظامیان مورد حمایت ایران با نیروهای آمریکایی در تلاش. در عین حال بغداد به دنبال حفظ حاکمیت ملیش در جریان این تحولات هم هست. همزمان اما هواداران و اعضای هشت شعبی از دولت میخوان در برابر حملات نیروهای آمریکایی در این کشور واکنش قوی‌تر و جدی‌تری نشون بده. این یک جنایت جدی و نقض آشکار حاکمیت عراق است. وقتی آمریکا نیروهای امنیتی تحت فرماندهی کل نیروهای مسلح را هدف قرار می‌دهد و این هدفگیری تکرار می‌شود، علاوه بر مردم کشور نیاز است که دولت نیز واکنش محکم و قوی نشان دهد.
حسن آشور تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون و شهرام خلدی استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌المللی دانشگاه واترلو از آنتاریو با ما هستند. با آقای آشور شروع میکنم. چقدر فکر میکنید که عراق در یک موقعیت بسیار دشوار قرار گرفته برای اینکه عملاً خواسته یا ناخواسته تبدیل شده به جبهه جنگ نیابتی بین ایران و آمریکا؟ حالا اگه عراق رو به عنوان یک کشور و یک ملت ببینیم که بالطبع سالهای سال هستش که در این میان گیر کرده، اما اگر به حکومت فعلی اینها نگاه بکنیم می‌بینیم که اینها در واقع آقای نخست وزیر با حمایت همین میلیشیاهای نزدیک آقای آشور صداتون متاسفانه قطع شد. نمیدونم آیا میکروفونتون قطع شد یا اتفاق دیگری افتاد. هنوز نداریم صدای شما رو. حالا من اجازه بدید من با آقای خلدی ادامه میدم، امیدوارم که ارتباطمون با شما بهتر بشه. آقای خلدی، چقدر فکر میکنید اتفاقا برای جمهوری اسلامی موقعیت خیلی خوبی است برای اینکه عملاً به جای که تهدیدها در داخل خاک ایران باشه، به واسطه همین گروه‌های نیابتی که به خصوص در عراق و سوریه داره، جبهه جنگ رو برده به کشورهای ثالث؟ خدمتتون درود میفرستم جناب فرزاد و جناب آشور و همه بینندگان و مخاطبان. عرض کنم که من فکر می‌کنم چیزی که جناب آشور می‌خواستن بهش اشاره کنن که لازمه حتما اشاره بکنیم این هستش که عراق به خصوص از زمانی که این دولت فعلی سر کار اومده عملاً به وسیله 7-8 تا خانواده و گروه‌های میلیشیایی شیعه و سنی داره اداره میشه و خب البته کردستان عراق رو هم که داریم که به هر حال اون وضعیت خود مختار رو داره. بنابراین در واقع حالت عراق بدون اینکه لازم باشه یک استعاره غلطی رو به کار ببریم، یک حالت غرب وحشی ایالات متحده در قرن 19 شده که هر کسی که اسلحه بسته دارای توانایی این هست که کنترل بکنه اون منطقه رو. و لبنانی شدن عراق به این شکل، اون شکلی که لبنان در دهه‌های 1970 80 90 بود، طبیعتاً اجازه داده که جمهوری اسلامی عملاً قدرت برتر در کشور عراق باشه و همونجوری که در سوالتون ملحوظ بود، جمهوری اسلامی داره با حداقل هزینه سعی میکنه از نظر پروپاگاندا و از نظر قدرت نمایی در منطقه بیشترین ضربه رو به ایالات متحده و متحدانش وارد بکنه. حالا این ضربه ها واقعاً ممکن هست که از نظر کالیبر خیلی واقعا عمده و در واقع قوی نباشه به این معنی، ولی همینقدر که امنیت برای نمونه ناوبری و حمل و نقل دریایی رو در شمال اقیانوس هند و منطقه باب المندب و دریای سرخ در واقع از بین ببره و ناامن بکنه این ناوبری رو، یا اینکه نیروهای آمریکایی رو در مخاطره قرار بده، خب این قدرت نمایی هست. من فقط یک نکته ای رو اجازه بدید عرض بکنم. من یه تحقیق خیلی کوتاهی کردم پیش از اینکه این گفتگوی ما آغاز بشه. فقط از 17 اکتبر تا به حال نیروهای آمریکایی دست کم 80 بار مورد حمله نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی قرار گرفتن. خب شما در نظر بگیرید از زمانی که آقای بایدن سر کار اومده 152 بار حداقل نیروهای آمریکایی مورد حمله قرار گرفتن. منتها دفاعی که دولت بایدن از خودش کرده در برابر تحقیقات کنگره آمریکا و این در گزارشی که در ماه مارس گذشته اومده بوده این بوده که این حملات مقطعی بوده، در حالی که در همون گزارش اومده بوده که حداقل 81 بار تا ماه مارس نیروهای آمریکایی از زمان به قدرت رسیدن آقای بایدن به وسیله نیروهای جمهوری اسلامی، نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی مورد حمله قرار گرفتن. به عقیده من ما در مرحله هستیم که یک نفر حداقل در کنگره امریکا، چه از جمهوری خواهان چه از دموکرات ها، باید با آقای بایدن اعلام بکنه که این سیاست بردباری استراتژیک شکست خورده و همونجوری که آقای علایی از قول بعضی از نمایندگان ذکر کردن، باید تأسیسات زیربنایی که به این نیروهای نیابتی این قدرت رو میده که چون این حملاتی رو وارد بکنند
چه در خاک ایران، چه در عراق، سوریه یا لبنان از طرف دولت بایدن مورد حمله قرار بگیرن. در غیر این صورت این حملات تشدید خواهد شد. ولی یک نکته رو خیلی سریع عرض کنم، 30 ثانیه. جناب شهیرثالثی نکته‌ای رو فرمودن که جمهوری اسلامی شاید شاکی هست از اینکه چرا اون 6 میلیارد دلار کمک نشده. دولت آقای بایدن همین چند هفته پیش اجازه داد 10 میلیارد دلاری که دولت عراق از دولت امریکا گرفته برای صادرات برق ایران به عراق، دولت ایران بهش دسترسی داشته باشه. بنابراین بقیه من موضوع فقط مسائل مالی نیست، چون دولت آقای بایدن تخفیف‌های زیادی برای دولت جمهوری اسلامی قائل شده در این مدت. آقای عاشور، چون صدا شما قطع شد من دوباره برمیگردم به همون سوال قبلی که بتونید پاسختون رو کامل کنید. بله، همونطور که میگفتم در واقع نخست وزیر عراق و حکومت عراق وقتی تشکیل شد با حمایت همین میلیشیاها بود. به خاطر همین هم هستش که حتی اگر در این مقطع نظر نخست وزیر عوض شده باشه، با توجه به اینکه الان 1 سال هست در قدرت هست ایشون، حتی اگر بخواد هم الان نظرش عوض شده و این جلوی اینها رو بگیره، توانایی این رو نداره، به خاطر اینکه اولا به کمک اینها به قدرت رسیده. یعنی ایشون نماینده مستقلی کسی در پارلمان نداره که ازش حمایت کنه غیر از همین میلیشیاهای نزدیک به ایران. بدون اینها اصلا در قدرت نخواهد بود و به خاطر همین هم هستش که بین وظایفش به عنوان نخست وزیری که باید مثلا روابطش رو با آمریکا بهبود ببخشه و سعی بکنه که نیروهای اینها در عراق در واقع با توجه به اینکه با توافق اینجا هستن اینها امن بمونن، بین این وظیفش و وظیفه دیگهش این هستش که خودش رو در رأس قدرت حفظ بکنه، در واقع جایگاهش رو، و با این میلیشیا همکاری بکنه. اینجا تناقضی براش وجود اومده که امکان پذیر نیست حلش. یعنی تا وقتی که این میلیشیاها در حکومت حضور دارن، اصولا نخست وزیر یا هر کسی دیگه‌ای که در رأس قدرت هستش نمیتونه اینها رو کنترل بکنه. مسئله بعدی میخوام اشاره کنم که مهمان عزیز اشاره کردن که باید اینها رو مثلا آمریکایی‌ها بیان بزنن یا به اینها حمله بکنن، به خاطر اینکه بردباری در واقع عمل نکرده تا اینجا کار و باید در واقع عکس العمل نشون بدن. مسئله اینجا هستش که آمریکایی‌ها میدونن اگر عکس العملی نشون بدن ممکن هستش این قضیه در واقع بزرگتر هم بشه و به یه جنگ تمام عیار تبدیل بشه. اینا نه نیروهای لازم رو در عراق دارن برای اینکه بیان به یه جنگ کامل و تمام عیار با میلیشیاها وارد بشن، نه اینکه میخوان درگیر اون بشن. و به قضیه برای بایدن و برای در واقع آمریکا پیچیده‌تر از این هستش. دلیلی که اینها جواب نمیدن هر دفعه این نیست که اینها نمیدونن لازم هست، دلیلش این هستش که میخوان وضعیت از این بدتر نشه و مجبور نشن نیروهاشون رو افزایش بدن. اگر بخوان نیروهاشون رو افزایش بدن نیاز به همین حکومتی دارن که میلیشیاها تشکیل شده. یعنی ها قدرت ورود نیروهای بیشتر به عراق برای جنگ با این میلیشیاها رو ندارن، به خاطر اینکه اصولا خود میلیشیاها الان در رأس قدرت هستن و این گونه اجازه رو با آمریکایی‌ها نمیدن و به این دست آمریکا در اینجا باز هستش. اگه وارد جنگ تمام عیار بشه اونطوری که بعضی‌ها میخوان مثلا بیان جواب اینها رو بدن، در اون صورت نیاز به نیروهای بیشتر داره. اگر بخواد نیروهای بیشتر بیاره باید از همین کسانی که میخواد به جنگ با اینها بره اول اجازه بگیره که مثلا هزاران نیروی اضافه رو وارد عراق بکنه. ممنونم از هر دوی شما. غسان عاشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون، و شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌المللی دانشگاه واترلو از آنتاریو. یوآف گالانت، وزیر دفاع اسرائیل، در پارلمان کشور گفته هر کس علیه اسرائیل اقدام کنه یک هدف بالقوه است. بسیاری این صحبت‌های آقای گالانت رو پذیرش ضمنی مسئولیت کشتن رضی موسوی از طرف اسرائیل تعبیر کردند. ما در یک جنگ چند جبهه‌ای قرار داریم و از 7 جهت مختلف مورد حمله قرار می‌گیریم. غزه، لبنان، سوریه، کرانه باختری، عراق، یمن و ایران. ما قبلاً در 6 تا از این جبهه‌ها پاسخ داده و اقدام کردیم. در اینجا به صریح ترین شکل میگم هر کسی که علیه ما اقدام کنه یک هدف بالقوه است. هیچ مسئولیتی برای کسی وجود نداره. در واکنش به کشته شدن رضی موسوی در ایران، عبدالرحیم موسوی، فرمانده کل ارتش جمهوری اسلامی، گفته او از قدیمی‌ترین نیروهای سپاه پاسداران در سوریه و همرزم قاسم سلیمانی بود و کشتنش به گفته آقای موسوی نشانه عجز اسرائیل. در همین حال محمد باقری، رئیس ستاد کل نیروهای مسلح، گفته اسرائیل دچار خطای راهبردی شده و بی تردید بی پاسخ نمیمونه. حسین امین عبداللهیان، وزیر خارجه، هم در حساب اکسش نوشته تل آویو منتظر شمارش معکوس باشه.
رضا طلایینیک سخنگوی وزارت دفاع جمهوری اسلامی هم گفته اسرائیل پاسخی مقتدرانه و هوشمندانه دریافت میکنه. این جنایت تروریستی صهیونیست‌ها مستوجب محکومیت جهانی و مجازات هست و باید در انتظار تاوان عملیات تروریستی اخیر خودش رژیم صهیونیستی باشه و این انتظار پرداخت تاوان این عملیات تروریستی این رژیم و عناصر اون رو زجرکش خواهد کرد. محسن سازگارا فعال سیاسی از واشنگتن دی سی با مسابقه سازگارا یه جورایی دژاوو به نظر میاد باشه، یاد بعد از کشته شدن قاسم سلیمانی میافتادم. منتها در اون مورد این ایالات متحده آمریکا بود که چنین اقدامی انجام داده بود و ایران بالاخره به طرق مختلف کریدورهای دیپلماتیکی داشت با واشنگتن چندین بار از طریق عراقی‌ها، از طریق سوئیس، منابع دیگر میدونیم که به اونها اطلاع داده بودن. حواشی بالاخره عین الاسد رو زدن. در مورد اسرائیل به نظر میاد که یکم وضعیت ممکنه پیچیده‌تر بشه. چقدر فکر میکنید که واقعا ممکن است تهران دست به یک اقدام جدی علیه اسرائیل بزنه؟ والا این اقدام جدی اگر مراد این است که مثلا از ایران مثل داستان قاسم سلیمانی موشک روانه بکنن به اسرائیل، من خیلی بعید میدونم که درگیر جنگ بشن با اسرائیل. برای اینکه به قول یه نظامی امریکایی من یه بار صحبت میکردم، گفت از این شوخی‌ها ما نداریم. از تهران، از ایران اگر موشک روانه اسرائیل بشه، امریکا هم وارد از لبنان چی شد؟ حزب الله از لبنان بحث دیگه است. از لبنان تا اینجا در واقع جمهوری اسلامی در واقع افسار حزب الله رو گرفته. خود حسن نصرالله هم موقعیت مناسبی در لبنان نداره برای اینکه درگیر جنگ بشه. اسرائیلیان بارها تهدید کردن آنچه در غزه دارن میکنن میتونن در بیروت تکرار کنن. به هر حال سابقا هم داشتن تا خود بیروت 1982 رفتن و عرفات رو وادار کردن از اونجا بره تونس. این رو امریکایی ها هم من شنیدم به ایران گفتن که اگر حزب الله وارد بشه جبهه شمال رو بخواد برای اسرائیل باز بکنه، این رو از چشم تهران میبینیم و در واقع ممکنه ایران درگیر جنگ بشه. بنابراین من شخصا حتی تلافی از سوی حزب الله رو هم بعید میدونم. حالا البته مسئولین عمدتاً نظامی یا حتی وزیر خارجه جمهوری اسلامی خیلی دارن داغش میکنن و خیلی دم از انتقام و اینا میزنن، ولی حدس من این است که احتمالاً کار رو در حد احتمالاً حمله به پاره پایگاه‌های به اصطلاح موساد در منطقه که شناسایی دارن در امارات، در عراق، در آذربایجان و غیره ممکنه محدود کنن. البته به حدسه، حالا باید یه خودم منتظر بشیم ببینیم چه اتفاق میفته. برسیم به خود این آقای رضی موسوی. خیلی ها اون رو مقایسه میکنن با قاسم سلیمانی. از نظر عملیاتی واقعا چقدر حیاتی بود برای جمهوری اسلامی؟ من آقای فرزاد اتفاقا در 24 ساعت گذشته دنبال کردم، خودم نمیشناختم این آقای موسوی رو و سعی کردم از این و اونم بپرسم کسایی که خیلی بهتر از من اطلاعات دارن. خیلی آدم مشهوری نیست و یه خوردم مشکوکه. آخه آدمی اگر مسئول کل لوجستیک مثلا حزب الله و بعدم غزه و غیره بوده، دیگه تو خونه خودش زندگی نمی‌کرده که اینا خونه‌های امن دارن. اگر تو خونه خودش زندگی می‌کرده اسرائیل تا حالا 40 دفعه کشته بودش همونجا. یه کمی به نظرم نمیدونم چرا جمهوری اسلامی اقراق داره میکنه در مورد نقش این آدم. بعید میدونم که اینطور که ادعا میکنن مسئول کل لوجستیک بوده. البته
قدیمی، سنی ازش گذشته، همسن قاسم سلیمانی بودیم که یه سال بزرگتر بوده، حالا شاید رفیق بودن، 4 تا عکس هم داشتن. ولی به هر حال تا اونجا که من دنبال کردم آنچنان هم آدم مهم و سطح بالایی نباید بوده باشه، مگر یه چیزایی باشه واقعا مخفی کرده باشن، حتی از کسایی که الان در سپاه هستن. ممنونم از شما. محسن سازگارا، فعال سیاسی از واشنگتن دی سی. ممنون از دعوت. رئیس ستاد ارتش اسرائیل از گسترش عملیات نظامی این کشور در مرکز و جنوب نوار غزه خبر داده و گفته جنگ در ماه‌های بعد هم ادامه پیدا می‌کنه. وزارت بهداشت حماس هم میگه تلفات جنگ در نوار غزه به 21,000 نفر رسیده. بنا به این گزارش ارتباطات تلفنی و اینترنتی در سراسر غزه قطعه. بنابر گزارش‌ها اسرائیل اهداف مختلفی از جمله کمپ پناهندگان در کرانه باختری رو هم هدف قرار داده. ما خوابیده بودیم توی خونه هامون مثل مردم غزه که تو خونه هاشون خواب بودن که یهو ارتش اسرائیل به خونه ها و پناهگاه تو کرانه باختری حمله کرد. یه دفعه ارتش اسرائیل حمله کردن و به زور یه تعداد از خانواده ها رو از خونه هاشون بیرون کردن و بعدش هم شروع کردن به تخریب خونه ها و پناهگاه. به نظرم هیچ دلیلی برای این کارشون نبود. مثلا من خودم دارم تو اسرائیل کار میکنم و هیچ محدودیت امنیتی برای رفت و آمد ندارم. من به هیچ سازمانی تعلق ندارم، به مقامات فلسطینی وابسته نیستم. به نظرم هیچ توجیهی برای این کارشون نیست. همکارم بابک اسحاقی و جزئیات بیشتر درباره تداوم جنگ در شمال و جنوب نوار غزه و احتمال گسترش درگیری‌ها در جنوب لبنان. در حالی که جنگ در شمال و جنوب اسرائیل همچنان و به شدت ادامه داره، امروز رئیس ستاد ارتش اسرائیل هرتزی لوی جلوی تلویزیون آمد و به مردم اسرائیل گفت که این جنگ طولانی مدت خواهد بود و مردم اسرائیل باید خودشون را برای جنگی طولانی مدت در غزه آماده بکنن. او گفتش که پایان این جنگ تغییرات جدی در منطقه به وجود خواهد آورد، اما این جنگی نیست که با ساعت ما منتظر بشیم که چه موقعی تموم میشه. او گفتش که اسرائیل با یک گروه تروریستی و چریکی بسیار قوی در رابطه هستش و در جنگ هستش و پیروزی بر اون مسلماً وقت زیادی میبره. اما در شمال اسرائیل هم امروز تبادل آتش به شدت ادامه داشت. امروز حزب الله لبنان با موشک ضد تانک به یکی از کلیساهای اطراف مرز اسرائیل شلیک کرد. 1 نفر در اونجا به شدت زخمی شد و پس از اون سربازانی که اومده بودن او را نجات بدن هم به سوی اونها شلیک شد که در اونجا هم 1 سرباز به شدت زخمی و چند سرباز هم زخمی سطحی شدند و اسرائیل هم در مقابل با توپخانه به شدت مواضع حزب الله لبنان را مورد حمله قرار داد. در اسرائیل گفته میشه که امکان گستردگی جنگ با حزب الله لبنان شدت گرفته و پس از کشته شدن سید رضیم موسوی در سوریه که گفته شده که عضو برجسته سپاه پاسداران در اونجا بوده، این امکان وجود داره که انتقامی که جمهوری اسلامی ایران از اون سخن میگوید اتفاقا از حزب الله لبنان و گستردگی جنگ برسه. در هر صورت در حال حاضر در تمامی جبهه‌ها اسرائیل خود را برای گستردگی جنگ و طولانی شدن این جنگی که بیش از 80 روز ادامه دارد. کمیته مستقل بین‌المللی حقیقت‌یاب فراخوانی منتشر کرده برای جمع‌آوری اطلاعات درباره نقض حقوق بشر در جریان اعتراضات سال 1401 از سوی جمهوری اسلامی. این کمیته از شاهدان و مردم درخواست کرده تا مدارکشون رو تا 10 دی ماه به اونها ارسال کنند. شورای حقوق بشر سازمان ملل از این کمیته خواسته تحقیقاتش رو بر 3 اصل استوار کنه. نخست، گردآوری مواردی از نقض حقوق بشر که از تاریخ 25 شهریور ماه سال 1401 و تاریخ شروع اعتراضات دیده شده. دوم، مشخص کردن حقایق و شرایط مرتبط با نقض حقوق بشرهای گزارش شده و در مرحله نهایی گردآوری و تحلیل شواهد به دست اومده و نگهداری اونها برای هر گونه اقدام حقوقی در آینده. قرار شده نتیجه نهایی گزارش‌های دریافت شده حدود 3 ماه دیگه منتشر بشه.
سارا سید، وکیل فعال حقوق بشر و بازیگر از لس آنجلس با ماست. خانم سید ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید. فرصت زیادی باقی نمونده تا ضرب العجلی که اعلام کردن. در این زمان کوتاه کسانی که میخوان مدارک بفرستن چه کار باید بکنن؟ بله درسته فردا جان، ممنون. و اینکه قبل از اینکه صحبتمون رو شروع کنیم میخواستم عید میلاد مسیح و سال نو رو به همه بینندگانتون تبریک بگم. فقط برای اینکه یه توضیح کوتاهی در مورد این کمیته بدم، این کمیته در جهت تحقیق و بررسی و مشخص کردن حقایق و شرایط مربوط به اون در رابطه با نقض حقوق بشر در جمهوری اسلامی از تاریخ در ارتباط با اعتراضات از تاریخ 25 شهریور 1401 تشکیل شده و شورای حقوق بشر سازمان ملل 3 تا خواسته ازشون داشته. یکی اینکه تحقیق کنن در مورد این نقض موارد گزارش شده، مشخص کردن حقایق و شرایط، گردآوری، تحلیل، بررسی و اینکه این حفظ و نگهداری این اسناد. و براشون دو تا موضوع مطرحه. برای این کمیته مهمه که در اصول کارکردشون پایبند بی‌طرف باشند و اینکه استقلال داشته باشند، ولی خب محوریت قربانیان و بازماندگان اونها هستند. برای اینکه فرصت بسیار بسیار کمه، اینها یه فراخوانی دادن از خواستن که بازماندگان و کسایی که تحت نقض حقوق بشر قرار گرفتن، کسایی که تحت شرایطی بودن که بهشون جرم شده و اتهامات رو باید ارائه بدن، در اسرع وقت بیان با این سایت فکت فایندینگ میشن ارتباط برقرار کنن، فرم سابمیشن رو پر کنن. خانم سید اسم خود سایت هم بگید؟ اسم سایت بله، این فکت فایندینگ میشن ایران هستش که به فارسی هم ترجمه شده و اینکه وبسایتش رو میتونم حالا به صورت براتون به صورت کتبی بنویسم که شما از طریق شبکتون با مردم در میون بذارید. ولی همین رو گوگل بکنن به گمانم پیدا میکنن فکت فایندینگ میشن. بله گوگل بکنن حتما پیدا میکنن. ولی نکته مهمی که هستش اینه که خیلی ها میگن که اهمیت کمک و همکاری با این سازمان چیه. خب کلا جمهوری اسلامی از وجود همچین کمیته راضی نیستش و کلا دولت‌هایی که تخلفاتی در زمینه حقوق شهروندانشون دارن از هر گونه تحقیق، شفافیت سازی، راستی آزمایی و کلا هر نوع کمیسیون و کمیته که از سازمان حقوق بشر قرار به ایران بره مانع کارشون میشن. برای همینه که کما اینکه در 30 سال اخیر از 1992 میلادی گزارشگری نتونسته وارد ایران بشه. برای همینه با وجود اینکه این کمیته پایبند بی‌طرفی و استقلال و میخواد حتی تعاملاتی با دولت جمهوری اسلامی داشته باشه، متاسفانه این کار براش مقدور نیست و همونجوری که میدونید نمیتونن وارد ایران بشن و از اشخاص مختلف گزارش تهیه بکنن و اینکه مهمتر از همه این که فکر کنم توقع ما از این که این سازمان ها بیان دولت جمهوری اسلامی و امثال هم رو اخراج کنن یه توقع در واقع بیجایه. برای همین در این فرصت کم این وظیفه بر دوش جامعه ایرانی در داخل ایران هستش که اطلاعات رو به صورت مستقیم از منبع اصلی، خانواده ها، بازماندگان، زندانیان سابق، افرادی که مرتبط با زندانیان دربند هستن، افرادی که ارتباط دارن با خبرنگاران، سریعا به این فکت فایندینگ میشن و این وبسایت برسونن، فرم پر کنن. چرا؟ چون اطلاعاتی که از منبع بهشون میرسه اعتبار بیشتری داره. اطلاعات دست دومی که ممکنه از اینستاگرام، سایت های خبری، توییتر، حتی شنیده بودیم که با 1500 تصویر ارتباط برقرار کردن و جاهای دیگه، ولی متاسفانه اینا میخوان از کسانی که مستقیما متاسفانه از این جرایم به صورت دقیق با خبر هستن ارتباط برقرار کنن. مهمتر از اون، ببخشید فردا جون زیادی صحبت کردم، ولی تعدد این پرونده ها باعث اثبات سیستماتیک این جرایم میشه و این خیلی مهمه. اتفاقا در همین مورد میخواستم ازتون بپرسم، حالا به بعضی کارشکنی ها اشاره کردید، کشورهای مثل فدراسیون روسیه و چین که شاکی هستن از اصلا وجودشن این کمیته‌ای، ولی خیلی ها ممکنه بپرسن خیلی خب تمام این مدارک رو هم فرستادیم، به دست این کمیته هم رسید، آخرش چه، نتیجهش چه خواهد بود؟
دقیقاً. خب کلاً به خاطر سازوکاری که سازمان ملل و ساختارش کلاً نهایتش اینه که بتونه یه قطعنامه صادر کنه، این گزارش‌ها رو ارائه کنه و دولت رو محکوم کنه، ولی اهمیت واجبش برای جامعه ایرانی و اعتراضات اخیر و متاسفانه قربانیان، بازماندگان و خانواده‌های دادخواه اینه که زمین سازی میکنه و مقدمات مراحل قضایی رو ایجاد میکنه که زمان مناسبی در آینده که شکایتی علیه جمهوری اسلامی اعضای اونها مطرح شد مدارک در دست باشه و به واسطه این بتونیم به غیر از این مدارکی که از سازمان معتبر و مستندسازی شده توسط این کمیته به دست ما میرسه، این مدارک بسیار مهمه. قسمت دومش اینه که تسریع در عدالت خواهی و اجرای عدالت ایجاد میکنه. نکته سومش اینه که این اقدامات باعث میشن که تأثیر بسیار زیادی در افکار عمومی ایجاد کنه و دولت هایی که رأی مردمشون براشون مهمه و دموکراتیک هستن در مذاکراتشون و تبادلاتشون و تعاملاتشون با جمهوری اسلامی به زیان و ضرر مردم ایران اقدام نکنن. این خیلی مهمه و از همه خواستارم به وبسایتشون تشریف ببرن و اینکه اگر مشکلی دارن با خود من و اشخاص مختلفی که من میتونم باهاشون در تماس بذارم در تماس باشن که بتونن این مدارک رو به زودی بفرستن. یه دور دیگه حداقل اون چیزی که باید جستجو بکنن رو اگر میشه بگید. فکت فایندینگ میشن، درسته؟ فکت فایندینگ میشن ایران روی صفحه اینستاگرامشون همین به صورت فکت فایندینگ میشن ایرانه، ولی حتی گوگل هم بکنید براتون فقط بتونم تندی بخونم آدرس وبسایتش هستش روی ohchr.org هم وجود داره، ولی خود وبسایتش همون فکت فایندینگ FFMI هستش .org. اینجا براتون بفرستم. ممنونم. حالا سعی می‌کنم تو شبکه‌های اجتماعی اگر شما توییتش بکنید حتما توییتش هم می‌کنم که برای کسانی که میخوان پیدا بکنن بتونن پیداش کنم. به ترجمه فارسی هم هست، خواهش می‌کنم. روی سایت خود United Nations Human Rights Council هم هست که ohchr.org. ممنونم از شما. سارا سید وکیل، فعال حقوق بشر و بازیگر از لس آنجلس با ما. روزنامه جمهوری اسلامی در واکنش به سفر وزیر خارجه طالبان به ایران نوشته هماغوشی جمهوری اسلامی با طالبان زشت و زجرآوره. این روزنامه گفته وزارت خارجه جمهوری اسلامی با آنکه میدونه طالبان هیچ وقت برادر ایران نخواهد شد، اما برای کمتر کردن آسیب خنجرهای طالبان مجبور اونها رو در آغوش بکشه. روزنامه جمهوری اسلامی گفته هماغوشی زشت و زجرآور جمهوری اسلامی و طالبان اشتباهی جدید در پی 2 سال خطای راهبردی گذشته است. امیرخان متقی وزیر خارجه طالبان اخیراً برای شرکت در یک نشست بین‌المللی درباره فلسطین به دعوت جمهوری اسلامی به تهران رفت. همکارم رازی دانش اینجا در استودیو با ماست. یکم اول پیش از هر چیزی تصویری بده از رابطه پیچیده‌ای که الان بین جمهوری اسلامی و طالبان وجود داره. اگه بخوام نقل قول مستقیم داشته باشم از سرپرست وزارت خارجه طالبان امیرخان متقی، این رابطه در بهترین حالت ممکنه. این دقیقاً بهترین حالت ممکن تعبیری بود که امیرخان متقی داشت در سفری که به ایران داشت با هیئت همراهش. اما اگر بخوایم رمزگشایی بیشتری بکنیم از این روابط در طی 2 سال گذشته بعد از روی کار اومدن امارت اسلامی در افغانستان، امارت اسلامی و جمهوری اسلامی کماکان رابطه خیلی پیچیده‌ای داشتن. گاهی وقتها اینقدر میزان رضایتمندی جمهوری اسلامی از مقامات امارت زیاد بوده که اونها علنا در مجامع بین‌المللی یاد کردن از امارت اسلامی به عنوان همکار خوب در مورد مسائل امنیتی و مبارزه با تروریسم، و گاهی وقتها به حدی تنش‌ها و درگیری‌ها بالا رفته که 2 طرف نیرو اعزام کردن به مرزها، در طوری که ما می‌بینیم در طی چند ماه گذشته. اما همینطور که گفتم، این طالبان یا امارت اسلامی برای جمهوری اسلامی نه دوسته، نه دشمنه و نه حتی یک متحده، بلکه بنابر شرایطی که اقتضا میکنن هر 2 طرف، هم امارت اسلامی و هم جمهوری اسلامی، بر خودشون لازم میبینند که گاهی وقتها عقب نشینی بکنند، اون خشمی رو که نسبت به هم دیگه دارند رو پنهان بکنند و در قالب الفاظی مثل بهترین حالت ممکن بیان این روابط رو بین هم دیگه نسبت به هم دیگه بازگو بکنن. هر 2 طرف
تحریم‌های بین‌المللی زیادی روشون هست. حالا در مورد طالبان حتی شناسایی بین‌المللی هم ندارن. حالا دست کم جمهوری اسلامی یک شناسایی بین‌المللی داره. دیدارهای این چنین در این شرایطی که اینقدر فشارهای بین‌المللی رو طالبان هست، تحریم هستن، شناسایی بین‌المللی ندارن، برای طالبان به چه معنایی؟ ببین مسلماً که جهان نگاه میکنه به کشورهای منطقه که چگونه اونهایی که در خود صحنه در میدان حضور دارن چگونه دارن تعامل میکنن، چون اینا کسانی هستن که مستقیم از حضور طالبان در افغانستان دارن تاثیر میگیرن. جمهوری اسلامی حالا شاید اصلا نیازی نداشته باشه به اینکه طالبان رو به رسمیت بشناسه، همین که سفارت ایران در کابل فعاله و همچنین سفارت افغانستان رو در تهران به شکل کاملا رسمی وزارت خارجه ایران تحویل طالبان داد و سرکنسولگری‌های افغانستان در مشهد و زاهدان رو به طالبان داده و این روابط سیاسی کاملا پابرجا هست. این کاملا نشون میده که هر آن چیزی که حالا وزیر خارجه ایران یا جمهوری اسلامی میگه که ما منتظر حکومت فراگیر هستیم تا این طالبان رو به رسمیت بشناسیم، خود همین نشون میده که چطور دارن بقیه کشورهای منطقه هم تاثیر میگیرن دونه بدونه. همینطور که قبلا هم صحبت کردیم، چین هم سفارت خودش رو در افغانستان دوباره فعال کرده، روسیه از مقامات و هیئت طالبان دعوت میکنه، پاکستان خیلی رسمی هیئت دعوت میکنه، هیئت میفرسته. این 4 کشور روسیه، چین، پاکستان و ایران که خیلی اتفاقا اکتورهای خیلی قوی در منطقه و به عنوان همسایگان افغانستان هستن، تاثیر خیلی زیادی دارن که اینکه جهان ببینه و تصمیم بر این بگیره که آیا میتونه با عقب نشینی در بعضی موارد شاید در آینده طالبان رو به رسمیت بشناسه یا نه. ممنونم از تو همکارم راضیه دانش اینجا در استودیو با ما و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید.